سلام. صبح بخیر. حالت خوبه؟ راهیل خانم سلام. سلام کن. حالت چطوره؟ خیلی ممنون. دست درد نکنه. یه ضربه بسو. خب باید بیا تا بریم بالا. Yok. Bunu et tokunağını ver burada. Sen tanan. Ne nane? Abi yok yok. Hala taze. Ben fazla canım bir şey. Ses. بره تاخته تمیز که ناسید بیاد تاخته تمیز بشورم برو تا
داینا بریم هرچی تا اتاق بشورنسی اتاق تا درست کنم تمیزش کنم بیا تا اونم باید کنم اونم سوار میکرد تا فرشه بشورم اتاق تمیز کناسید و سیدهش بریم سرا تا تمیزش کناسید باید خانم خب اینم بریم سرا دست در نکنه دمش اتاق اینم نمیره واسه ایشکن طوری نیست اینم شکر شو او اتاق اینم میرم او اتاق ایشکن تری گویشو آفرین یواش میشه داخل اتاق بید حالا اوسی بین دوباره چینیم شوید زایده نامش شوید دوباره درست بیا تا برای او طرف شروع تا برای اون بشوری میشه استر تمیز بشوری میشه به پنج برای اون واسه بردیم سال گوش از رای
Serpia nasıl? Maskeramı düşürmüş. Evet. O ya? Burada bir daha düşürmüş. Ne böyle akar? Hadi proje değil mi? Siyah olmuş. Hadi bakalım şu. Lazım. Cevizi.
ما تمام باش کنم او چشش کنی تمام اونو بعد داخل او داخلش السفت تا اوش بتسري وصبيان بانش لا تغير طبعا تكون عم بشوري فوق الأوبرة يوروش كني بشوري بشرب يسي وارد خاصة نوضي طبعا اوان بیایم بشوریم میشه چم
رایل روی تا چه دیگه فقط قشنگ کردی رو بردش بتونم لباسات عوض کنم خیسم Wat je verzond ziet. Ga zo, ja? Ha. راجع توییت بخیر. رو ایوب دیرو من اونم چه اتفاقیات دیرو طبعا يا خورده جانا موتيلي لو مقولين بانكي نون تخش كو نقول نتا شو ها بيا هي بيجري بيا بيا طبعا تيلي لاندين بيا بيا مقولين بانكي نون تخش كو بيا طبعا خودمون رو من افت نمیدونم این صبح خودمون رو من افت خوده اوش ترسه طبعا پنج نیست دیوا پنج کنه سری خبره بالا سکتی طبعا تا خوش که او بیم بودی پنج یه تا
فلافل بشون بکنه لباس. يدومه يكون خبيرهم سلام علیکم. سلام آقایو، خسته نباشی. حالت خوبه؟ خبر خوبی هستم. رایل خوبی؟ سلام. خوبی چه خبر؟ ما امروز خود دیر اومدیم ها؟ خیلی دیر اومدیم. آه دستگاه نونوایی میخوری تصمیم بر یه خورده. آده خورده. چه خبر؟ رایل یالا سلام. سلام کو؟ چه خبر؟ خسته نباش خوبی هاتون؟ یه زردولی بیش بر راست. دست دارم کنم. آخه خورده همین. یه خورده غذا تو شادو هم گوجه میاییم. دست در نکنه شو اشتیال لباس نه؟ لباس لکلان. دست خسته اتاق بود. رایلان شوشتیم. اتاق درست کردی؟ شوشتیم. شده تا برسیدش کنیم رایل. برو بهتریانه. برای موجود بشینیم. اتاق شوشتم. اتاق شوشتی؟ ها. بارکلا. ترسشن شوشتم. تا تو عکس بیارم عکس همه چی بزنم گل رو یه دوم دیوارش. خب عکسی خیلی عکس بسازیم دیوارش.
تاج قشنگ راستش که نیست برای فرمان یه خورده لازم دلی اینم نچزه نکوشه تا خب خیلی گرمه خیلی گرمه شده تا یک جمعه میره واسه نماشش دست در نکن لباس داشته باشی دست در خسته باشی خیلی گرم گرم میشه آی چی کنی؟ ولی خسته بودی قامی رو ترفیه اون رو دیرو میکن خراب چه اتفاقی هست چه دیرو میکن ما یکی همین دستگاه نلوی تصویر بری از این برم یه کارشناسی قرار باید درختیره چی کنی؟ این درختیره یه خورده بعضی هاش انگاری اون مریض قارتیزشون چیزشونه قرار بیا یه ساعتی که زنگ زمان برای یه سری با کنه منیم در چهار چلوه کارشناس منیم تو سوری یه خورده قبل تیش یه خورده تو چشید آمد یه ساعت سن بیا؟ یه ساعته هم گیام باید برم بیار میگیم لب زاده ماشین زرمن ناره با ماشین بیار لب زاده بیارم لب اثبات بیان سری با کنه بعد تجربه دار این دستی در نکنه ولی بیا زلو بیا رای بیا زبیری به رای تو چوی بخرم دسته برو بتون درست تو دسته برو خب یه 5 تا زردولی هم کاشتیم دومه آه زردولی اصلا بسته به آب و هواش داره آنه من 30 نمونه خموزهیمه تمام ستوریه زردولی خود درختی یه تا برم یه همین کارشناس خواهی سری درختیت بزنه خب بنده خدا یه زاد خاکی که ما باید برم جمع اثبات بیارمش شاید در دقیقه تا همین کارشناس باید سری درختیت بزن من این طوره خب برو
بسالید و اول هم مثلا کایزه اون تمام 25 سنه سوز گرفت دیگه ما سوز نکرد 4-5 تا الیسی دور برش اون 4-5 تا خودشون بزرگی سلام استاد. خوبی؟ فقط نلین دور تنه درخت مثلا پیوند همون خدا ها خدایگم از این لحاظ نونی بعد بلان او تونم سکین آی خالدی یه شاخه درخته بله. ده او پا تنه درخت نلین نره نه ها یه شاخه یه ریشه ایرنه یعنی هر کجا آخرین شاختون که هسته ریشه غذاخوری آبدهی همورنه او پا تنه درخت نیست او در ریشل کلوفته یعنی روشیل مویی ضعیف اون غذاساز درخته ولی درخت باید پرست کنید اگه گزینه محصه پده چی نیاز به ای داری اینه بگی خب که این قدرت به و این شاخیت این سر این نکل بینی رو اینو 4-5 تا شاخه ایریده همیشه سر نکیده نک خوب با یک ایرنه خب اینا که ایریانه در خب اینا احتمال داره نرک بون ولی نرکل بیشتر من این کمرگلیان بالا خب ای رو 4 تا که شاخه دوری توی یکیش حذف کن یا ببینی اینه بعد آفتی زنی یا سرمایه زنه حداقل یکی نتیزه‌ای دنی خواست آقا دوست این وقتی این در باغتون نبشینین این همین به دستتون تا 60-70 سانتی هیچ گونه چیزی بغلش نبوده که قدرت به و درخت بیای بالا مامایی زیاد علاقه و حرش ناره هم دارم مثل مو سر زیبیهش رد چقدر باز همون امسال به ریگم مخوام اکترا درخت الان ریسسته یعنی الان همین فیلمش دارم مثلا باور بک یعنی همین ماما همین درخت الان یک او بالای 7-10 تا اینش زیده ماما ولی سعی کن شاخلی که خشک بیه ضعیفه چیزی ناره که بخواد تغذیه کنه تغذیه وقتی نکنه جارویی بوده شاخه برگ خوب آنچنانی بتنی الان این درخت جارویه بعد این چیزی اکثر گلی نه خوزی نزنین الکیسی خودتون قیچی نوردارین بزنین سریگی نیزنی بغلیو الان مثلا ما بینیم یه ما حذف کنیم جو همشون دومنتره قدرت درخت اگر نیلی بیاسی اینو یه نه حذف کنیم یه داری ریبه نه خب بالا از 60 سانت یه نه بزن یه ضعیفه این شاخه ضعیفه نسبت به ایده تا کیرنه نسبت به اینی کیرنه و این همه شاخه نیخواه شاخه نباید به هم یه تقاخل داشته بود جا داشته بود باز بود کار بکنه انجام به مثلا یکی نه بزن یکی نه رو باید بزنی یکی که داخلیه باید بزنیش تا سری سکن همون جایی که رو بعدی گم این بالا کله است تا شاخه ده شاخه داخلی باید زیه بوده خشکی بوده چون هفته وش نیخواره تا برای 24 ساعت من تو بگی بشی هیچ گونه هفته نه کمبود ویتامین دی داری اگه آ طرف چقدر صفی بوده با اون نه صفی نوی زرده اون صورتش او تو نه سعی کنی پا گودال نریز نه دبار رو هیچ کنیم ده هی آشه باش آی خالی ای گودال بتونه هی یکم باید بزرگ کرد اینه هم به هیچ عنوان آی خالی نلین پایینه اینه نلین اصلا نلین به هیچ عنوان اینه نه این همشون جارویی اویه نه آفت زیشون نه چیز جارویی اویه فقط تغذیه نهاره تغذیه خواهی حالا شو سیتی فرستم شنبرت آقای حسینی امروز هم تایش میام یه پس سهم میسان تا گیلاس زرد رو بیندی خب یه سهم دام گینه هم بابا یه تا پود دام بذاره شو نه این همه جارویی اویه چیزی نیست اون خراب مثلا به حد خوش بود مثلا نه این خوش نوی این سوزه شاخه جارویی اویه تغذیه ناش تای خوب خوش تقویت بکنه برگی چی ناوه در بعد وقتی بوجه ناشته بود نیتاری بیای آقا برگ به و شاخه به تو ولی یه حرسلتون بده حرسلتون بده مثلا 3 شاخ آوردیش بالا سرگرشون زین یه دستوری دی مثلا قیه چیزی نی خوب که آقا تو بارشی خیلی خوب یه نمیگری یه نمیگری مثلا 1 متر شاخه داره خب 20 سانت انتهایش گریش آقا مور روشتون بس درخت و من اندام بار به
تا بارد. ولی نه وقتی یه ایده قیچی کنی درخت دیگه سام و شاخه خواهی دو شاخه برناده یه هم یه موجود زنده ای مثل موتم. خب به کو طرف داری؟ همین مثلا الان یه دستاش اینو ببین دستاش همین تا اورنن انگل او خام او سال همین چنوی درو این کلیهشون همشون آقا دارویی اولی نمیدونم کارش انجام دادم آقا دو مثلا این شاخه کیری داخلیه یا بگه تو میرای آقا سر هون اول زی این شاخه دایر ریز ناقل هو سرگل اینین زی هرس خیلی بکنی قشنگ هرس کنی نیتری یه هزینه کن به یکی بیاسید کار انجام به بگه فلانی بمو یاد به آقا سیدیم شو بازی میام مال خب ایان باید بزن بخوام هر روز بزنم خیوم بوسلی الان مثلا درخت تنو دارم خب ریشهش 3 متریشه ولی بغل ریشه دوباره سوس که می بالا یه جایی که خلوته ولی من رمزیمش چون درون مواد غذایی نه اون ریشه ایده و اون جوونه و خود درخت میبره درخت مامایی خب یکم نازلیه باید وش برسی زیاد حرس اوش ناره تو خیلی وقت نزین نه مامایی نه اینجا دیگه نه ولی اینش تو ها اون بزنیم تو بالا پیوندی همه خوشین محله خونه اصلا اون کوچولوال خودمون اینو خمیه و ژنتیک اون 7 8 ژنتیک الان مثلا الان میاد از اینا مثلا گیر که مثلا درخت خب مثلا گردو سال نباید هیچ باری بشه چون درخت باید خوش اول تغذیه ریشش قوی کنه گردو استکان تنه جوش داره هیچی نشون هیچی رو بخوره حال بالا بعد درخت گردو خود ببین این درخت نباید بارش بگیرید چون یه جونی ناره جسم جونی ناره باید اول خوش تقویت بکنه درست بکنه بعد بارته به مثلا گردو دارم 5 سال بارش نگرم 5 سال گردو به صورت لیدر مرکزی ها بالا دیره 4-5 شاخه گری یه لیدری ها وسط موقعی که یا بالا باید فرمش می اگه ایور را خب او 60-70 سانتی بار ایور باید بیش خب باید من عملی بود که انجام است یاد بگیرید طبقه هی باید بره بالا گلابی همیشه لیدر مرکزی ریلن ولی بادام نه بادام آقا جامی الان یه خیلی بارزه باشه خیلی این درخت گنا داره این درخت الان جسم جونی ناره که بخوای اینقدر باره به وقتی تو بار بخوای و یه بگیری یه ضعیفی مونه ولی نه تا 4-5 سال بار وش نگه فرم حرس شبه خوش قوی کنه ریشه قوی کنه شاخه هم وقتی دو در بعد بار بکنه ولی الان تو دلت خوش کردی و این 10 تا 20 تا که آقا بار داره بگیده آقا گردو خوبی ها همون شما هر روز کیمیک اسیدشون رو با تو مردی شیرابه خوب درسته که مثلا شیرابه ببین الان بادمل مخوب هر 15 روزی یه بار ما اویاری قرقابی بستگی به نوع درخت داره خب چند سالش هست چقدر اوی خواهی خب همونقدر با تو باش مثلا آقا درخت لیمو پارسال که او اون ریگ اصلا هیچی نه هیچ یه درخت لی آوردم بهش میگن تنو هم دیرگله خب سرمان ریکن همین که الان نشون میدن تو بارچه غیبی شاخه زیاد نیه به تو ولی بار بکی آره نظرم چند تا چیز گردو خوش کنم زاشو تنوز یا یه صفحه نه تنو واقعا درخت خیلی خوبیه خیلی عالیه که نام اینا زبط تو همین ایتالیایی نه سنش کن ایتالیانو همین اینجا مثلا اینه نه معلومه مثلا تنو خیلی عالیه تنو میگوری ولی هرش سایکل درست زیاد شاخه بهشون نگیره 5 تا یا 4 تا یا نه تا برامون یه چوی بخریم ولی یه استراحتی کنیم الان نمیشه ما یه همین کاری که دستیم انجام ما یه جهادی میریم مردم اصلا نمیدونم فقط آقای آنچنان بفرم سلام علیکم احوالت خوبی؟ سلامتی باش بزرگ شما لغت شما زنات نمیزنی؟ ما حالا
کسی که زیر بار زمین برد فیکسو بردفیش او ازیمشو الان همین چند وقت بشن یه سم شتیزیام بشو ببین شتم استفاده کنی هر سال یه سم نزن نه پریار Sizi. Küçük günüm. Ya koy. ما گفت آقای محمدی یک کارشناس بفرستی رو حالا که مرد قالان هیچ چیزی دیدی و گوشی گفتی خب خالی کسی نیای همین نگم مثلا نه ما گفت آقا یه نفر برای ما هزینهش نکنه مثلا اصلا با قرآن شما هزینهش ببینیم مثلا ما روان مویی کنه آقا اید نال ایطور بکار مثلا یا مثلا این نال خوبه سالانه چین گفته آقا نیم متر خواهی برزیش باید بیشه راحت بره ایمان لحظی ما یک آدم کردیم بیو خدا آیو بخش پاشی کنیم یا یه مراسم داره اوبره یه برای زرفه ببینیم کنیم نه یه کارشناسی خواه رو توی همسایل سردنی کنیم خواستن رو باجوشی بزنیم باشه به همراهش کنم برم تا شاه کارت انجام تا بگم دوستا نار بخبریم. نه ما نار خردم اومد آقای کارشناس بره او یه سری با همسایل بزنیم باز بریمش یا شو برا داخل داخل داخل. این غذا بخور. الان در غذا حاضری درست کنید. شام درست کنید. آره وقت خبر از این فرشه بیاریم پنکنیم اتاقت خب اتاق درست کنم شو برای داخلش بخواست خب برای داخلش
توی قیل اتعبر رای خانمه درست کنیم الان خوبه خب اینه خیلی خوب برای من شو بوشه سزایی برای که لباسم تنور داد یا بود اسباب وزل تبینی داخل طبعا کمر بسونوسی خب